سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدیم به یه قسمت دیگه از راشن دیسکاشن. توی این قسمت میخوایم با ضمایر اشاره روسی آشنا بشیم. قلم و برگه دم دستتون باشه تا تک تک مطالب رو یادداشت بکنیم. بریم اینترو. خب، ضمایر اشاره. این ضمایر همونطور که از اسمشون مشخصه به چیزی یا کسی اشاره میکنن. توی زبان روسی ضمایر اشاره به نزدیک داریم و ضمایر اشاره به دور. فقط قبل از اینکه شروع بکنیم بریم سراغ کلمه اعطا. توی جلسه قبل کار کردیم و گفتیم که این اسم اشاره است. مطمئن بشین که حتما کنارش نوشته باشین اسم اشاره اگه تا حالا ننوشتین. خب حالا میتونیم ادامه بدیم. ضمایر اشاره به نزدیک مثل بقیه شکلایی که تا الان کار کردیم 4 تا: مفرد مذکر، مفرد مؤنث، مفرد خنثی و جمع. بریم شکلاشون رو ببینیم. این ضمایر هم دقیقاً مثل ضمایر ملکی از جمله کلمات وابستن. وابسته هماهنگ. اگه اسم ما مذکر باشه باید شکل اعطا رو انتخاب بکنیم. اگه اسم ما مؤنث باشه اعطا که آخرش آ داریم. اگه اسم ما خنثی باشه شکل اعطا رو انتخاب میکنیم که آخرش او داریم ولی آ میخونیمش. البته تلفظ دقیق او بدون تکی کاملا آ نیست، ولی برای سطوح مبتدی میگیم که آ تلفظ بکنیم. توی یکی از قسمت‌ها تلفظ دقیق اینو توضیح دادم. و اگر اسم ما جمع باشه شکل اتی رو انتخاب میکنیم. به همین راحتی. پس معنی ضمایر اشاره به نزدیک با این مثال‌های ما به این صورت میشه: این خونه، این کتاب، این پنجره و این گربه ها. خب حالا ضمایر اشاره به دور. اونها هم دقیقاً مثل اینا 4 تا. اگه اسم ما مذکر باشه توت، اگه اسم ما مؤنث باشه تا، اگه اسم ما خنثی باشه تو و اگر اسم ما جمع باشه تیه. معنی ضمایر اشاره به دور ما هم با این مثال‌های ما به این صورت میشه: اون خونه، اون کتاب، اون پنجره و اون خودکارها. پس یادمون میمونه که جنس و شمار و حالتشون رو این ضمایر از کلمه دیگه‌ای میگیرن و با اون کلمه هماهنگ میشن و به همین دلیل هم بهشون میگیم وابسته هماهنگ. برای تمرین میتونید این ضمایر رو با اسامی مذکر، مؤنث، خنثی و جمعی که تا الان یاد گرفتین به کار ببرین و توی قسمت کامنت ها برام بنویسید تا اگه نیاز بود اصلاحشون بکنم. اگه هم که یاد گرفتین فبه ها و آفرین به شما. خب حالا که این ضمیرها رو یاد گرفتیم میریم سراغ جمله سازی. اول سوالشون رو یاد میگیریم و بعد هم با اونا جمله میسازیم و بهشون جواب میدیم. سوالات مربوط به این ضمایر، چه ضمایر اشاره به نزدیک و چه ضمایر اشاره به دور، یکسانه. بریم که شکلاشون رو ببینیم. معنی این سوالات به این صورت میشه: کدوم. اگه اسم ما مذکر باشه какой. به عنوان مثال какой дом. کدوم خونه. اگه اسم ما مؤنث باشه какая. به عنوان مثال کدوم کتاب. و اگه اسم ما خنثی باشه какое. به عنوان مثال کدوم پنجره، کدوم سیب. و اگر هم اسم ما جمع باشه какие. به عنوان مثال کدوم خودکارها، کدوم گربه ها. توی تمام این مواردی که گفته شد این ترکیبات دو کلمه ای رو به عنوان نهاد در نظر میگیریم. به همین دلیل آخرش 3 نقطه گذاشتم به معنای اینکه جمله ما کامل نیست و برای کامل شدن نیاز به یه سری کلمات دیگه داره، نیاز به گزاره داره. گفته بودیم که ضمایر ملکی ما وابسته هماهنگن و توی جلسات قبل به عنوان بخشی از نهاد استفاده کرده بودیمشون، ولی توی این قسمت میخوایم از اونها به عنوان گزاره استفاده بکنیم تا سطح جمله سازیتون یه پله بیاد بالاتر. خب بخش اول: اتا دوم. این خونه. نهاد ما موی. مال منه، مال من است. متوجه شدین که موی رو به عنوان گزاره استفاده کردیم. جمله بعد: اتا کнига моя. این کتاب مال من است. قسمت بعد: это яблоко моё. این سیب مال من است. эти кошки мои. این گربه ها مال منند. به همین راحتی. خب حالا بریم سراغ ضمایر اشاره به دور. то дом мой. اون خونه مال منه. та книга моя. اون کتاب مال منه. то яблоко моё. اون سیب مال منه. те ручки мои. اون خودکارها مال منند. همونطور که میبینین برای این جملات هر دو تا ضمیر فارغ از اینکه وابسته هستن به عنوان بخشی از نهاد یا گزاره در هر صورت با اسم ما هماهنگ میشن. به این نکته هم باید حتما دقت بکنیم. خب حالا همین جملات رو به این صورت سوالی میکنیم. اول کلمه پرسشیمون رو میاریم، بعد اسم و بعد ضمیر ملکیمون رو و دقت میکنیم که همه این ضمایر از لحاظ جنس با اسم ما هماهنگ باشن. خب какой дом твой. کدوم خونه مال توه. اعطا این که ما فقط ضمیر این رو آوردیم ولی معنیش میشه این خونه.
یا جمله کاملترش اتا دوم موی، این خونه مال منه. پس هم میتونیم با یک کلمه جواب بدیم، یعنی فقط اون قسمتی که مورد سوال هست، کدوم، و هم میتونیم به صورت کامل جمله رو بنویسیم و جواب بدیم. این قسمت رو میتونیم پاز بزنیم و الباقی مثال ها رو هم یادداشت بکنیم. چیزی که خیلی باید بهش دقت بکنیم شکل مفرد خنثی ضمایر اشاره به نزدیکه که کاملا شبیه به اسم اشاره‌ای که در موردش صحبت کرده بودیم، ولی این کلمات کاربردهای مخصوص به خودشونو دارن که توی این بخش می‌خوایم یاد بگیریم. همونطور که گفتیم توی جمله اول دو تا کلمه اول با هم نهاد رو تشکیل میدن. ضمیر اشاره ما وابسته اون اسم هست و باید باهاش هماهنگ بشه و بخشی از نهاده، یعنی اگه فقط این دو تا کلمه رو با هم بیاریم جمله ما ناقصه. ولی توی جمله دوم کلمه اتا خودش به تنهایی نهاد محسوب میشه و این دوتا کلمه به عنوان نهاد و گزاره جمله کامل رو تشکیل میدن. از لحاظ معنایی جمله اول این سیب، خب این سیب چی؟ به خاطر همین مال من است رو اضافه میکنیم که جمله ما کامل بشه. ولی معنی جمله دوم میشه این سیب است. همونطور که میبینین جمله ما از لحاظ مفهومی کامله و نیاز به چیز دیگه ای نداره. حتی ما میتونیم وابسته ای رو که همون ضمیر ملکی ما هست برای جمله دوم به اسم اضافه بکنیم. اتا نهاد جمله ما مایو یابلکا، سیب من است، این سیب من است. متوجه میشین که بین نهاد و گزاره همیشه مکس وجود داره. توی آواشناسی این مکس رو با این علامت نشون میدیم. پس جملات ما با توجه به این نکته به این صورت در میان. این شکل خنثی بود. حالا اگه شکل مذکرش رو بخوایم مقایسه بکنیم، اتا دوم موی، این خونه مال من است، یا اتا دوم این خونه است. و اگه ضمیر ملکی رو بهش اضافه بکنیم، اتا موی دوم، این خونه من است. برای مؤنث و جمعشون هم شما جملات رو بسازین و توی بخش نظرات برام بنویسین. خب فقط یادتون باشه که جمله دوم و سومی که قابل گسترش بود و گسترشش دادیم فقط و فقط با اسم اشاره اتا ساخته میشه که قابل تغییر نیست. خب امیدوارم مطالب براتون مفهوم بوده باشن. اگه هم جایی رو متوجه نشدین سوالتون رو توی بخش کامنت ها برام بنویسین. اینم یکی دیگه از قسمت‌های ما. امیدوارم که ازش استفاده کرده باشین و مطالب کامل یاد گرفته باشین و مثل همیشه توی قسمت بعد میبینمتون. شاد و سلامت باشین. یا حق.